گریه نکن. من برای آبوی چشم تو میمرم. گریه نکن بانو جان. مرا نگاه کن. اشک چشمانت نریزان بیهوده بانو جان. اگر مرا فهمیده باشی به تو رحمت کلام بانو جان. من هیچ گاه تو رو تنها نمیگذارم بانو عزیزی دلم. میدانی خماری شود گرفته باشه شیرینه تیاره. ای تو بر سر من بلا هستی ها؟ رهایم کن آخه دیوانه. دیوانه ای تو هم. بچه ها امروز روز عید است. روز عیدی سعید است. بانو را کردن خفه. شوکت خرسند است همه طرفه. اوه آقای پلیس حالتون خوب است؟ شب بخیر. بخیر است. شما رو در اینجا زود میبینم. چی شد؟ با فکرم شما رو در این محله آقای پلیس و شستکاری موندن. چی ها؟ در اینجا من سوال میپرسم. من از سوال پرسیدن تو بسیار نفرت دارم. مرا ببخشید آقای پلیس، دیگر سوال نمیدیم. یک سوال مهم داشتم پرسم گفتم که خیلی نمیپرسم. مایلش میرم. مدام که سوالت مهم باشد خیلی شرم نداشته بپرس. با خدا ناحرمتی میشود. من با شما زید شدن نمیخواهم. بگذارم این سوال در دلم پرسیده رود. بسیار ناز نکن برادر. گفت که زدی پرس تا آخر گپ زن. یا توبه، چه خیلی من به گفته‌های شما زید میبرایم. شما یک کارگر کلان دولتی نپرس گفتید نمیپرسم. التماس گپ شما هم راست لیکن برادر عزیز خیلی بپرس آخه همون گپت بپرس گپ زنی. اگر دارم کشم نمیپرسم بخدا. ای بچه ما یگان عروس چینیتی سورا نکردم. آقای پلیس کمی پیش کسی که از من سوال پرسد نفرت دارم گفتید کو؟ ای برادر میدونی که پیش گفتی که نفرت دارم. حاضر نفرت ندارم. سر ما بیرون نکن. بپرس شاعره چی تو؟ دست حجزنی میلیسه رو بین. یک باری خیل میگه نمیپرسم. چی کار میکنی؟ اگر نپرسی حالی در هر دست نقشی که میدنم میبرم در پدول زده دیده که با آتما زور بشه. سر ما بیرون نکن شوکت. مایلش ارام شو میپرسم. خرچ میخره؟ سیب جرغات. به سوال دوم میگذاریم. شما روزی گذشته با من سراغه خواهر کلتکیرس را دادید. من با آنجا رفتم هیچ کس نبود. چرا دروغ گفته؟ جرغا. این سوال پیشینه بود. دومش را جواب ده. ای برادر تیتر گپ نزن استاد. شما روزی گذشته با من سراغه خواهر کلتکیرس را دادید. من با آنجا رفتم هیچ کس نبود. زاغ سیاه کس باشد مگر؟ این چرا با خونه رفت؟ آها در آخر اشاره یافتم. شوکت سردارم بینید زاغ سیاه رو دفع کردم. بینید با شما زاغ سیاه رو آوردم. چه سیاه هست؟ بگم دلیل داری؟ مگر به دلیل آدم رو دستگیر میکنم؟ تو چه خیلی پلیس هستی؟ سردارم سیاهی محله همیه به خدا دیگه سیاه‌تر شنه یافتم. در شب آقای پلیس با تگ دلتون درباره من چیزهای بد گذرانده استین. اگر دیوال نباشه من اون طرف هم میبینم. میگم سوال اینو درست دادم. اگر سردارم میبود عجبا این مسئله رو از کلام جهت نظر میکرد. من برادر عین زمان کار کرده شدم. از همون سبب به سوال شما اهمیت نمیدهم. در کوچه نگم. وقتا در خونتون خواب کنید. اولالا ماما میا. این در خونه بیا. خونه رو چیکار میکنید؟ همین خیلی آدم. اولالا ماما میا. این چی گفتی سر؟ دیوونه چی بچه؟ خدا بگیره چشمای چارکنجه بلافت